حسرت و کاشا نبود، جای سقف خراب یک کاشا نبود. دنیای خالی از مافیا و جنگ، دیگه حقیقت هاشا نبود. تیر نبود، جنگ نبود، فیر نبود، برای رسیدن و بهش کار خیر نبود. اما حیف روی شانه های شهر دود دیدم، دور شدم ازش وقتی خوب بودم. گاهی خورد بشون با یک نوستالژی تلخ، برای تحمیل عقاید شلاق زدن. مثبت روی کاغذ میگه فریاد کمه، راه میری روی کاغذ مینویسی در غربت تو این نگاه رادیکالی. چک به شعورت میشه ده این چار دیواری. اگه حقیقت بگی من خودتی و خود تنهایی ها رو میبینی و زندگی سخت میشه، مثل باریدن باران روی گونه های تشکشه، مثل باریدن باران روی گونه های تشکشه. رب العالمینی تو رستگاری، من رب میخوانم مست پاتیل. من بدنام شهر و تو قهرمانی، ولی سونی یک مقصد ره سپاری. من تو را دوست دارم تو نداری قبول، کشیدی با دور مگ دیوار قطور. بگی بین ما و تو فرق است و نداری ضرور، که کت هم باشیم بریم سفرهای دور. یکان گپایی را میزنم که نداری باورم، مشو محکوم جامعه شروم و همگی داورید. میگی بم جنگ فیر از سخن نداریم، من تو فنگ نداریم. نمکت تو ده یک سفر نیازیم، اگر راه دور از خیر ده یک کفن نیازیم. ده این مرداب غم هیچ چیزی ثبت نشد، نه هوری با تو نمیتن به خود نست نشد. نه مشروبی هست نه برق دندانی، نه محشور مشینه با کسی فرق داری. نه بنده کسی نه گوش به فرمانی، نه بندیده جایی تو پشت فرمانی. مجسمه نمیبینی نماد آزادی، مجسم بکن اونجا همیشه آزادی است. و مکت تو ده یک سفر نیازیم، اگه همینجا بمانی حتما میبازی. پشت جنگل خورشید بود شاید، از خود من تا من سفری باید. نیمه شب بخوابیه بدون شهر، بازم یک سفر تو معتبرون شهر. واسه برسیده تو دیش به فرمان، تلاش برای بیداری مردم ها ریسک هر آن. روشانی هر خانه از بالای کوه، و باز ازدحام بره ها در کالای کوچ. یک نفر یک گوشه مست مرده بود، یک نفر احساسیش دست خورده بود. و زیر موج های پرستش خود هر روز این شبا میشن همه افسرده زود. و اکنون شدم بازم این لحظه محکوم، باید نفس کشیدن از هوای شهر مسموم. دادابان که من از تیکسایم قضاوتیم کنن، از همونا منالوم حمایتیم شدن. خسته از گفتنای من بازم دب جا زدن جا ماندن از قبلن. چه شبایی مردم چه شبایی زش کشیدم، مثل فیلم مستند و چشمان دست دیدم. و مگر اشکای مرد نشود دیده، وقتی از ثانیه خیسی را کلمه دیده. من دیگه با هیچ کسی نمیزنم گپ، وقتی بدیلی گوش هیچ کسی نمیشه نرم. فقط باخت نمیشه قمارم. دیدی معتاد خدا شدم همیشه خمارم، معتاد خدا شدم همیشه خمارم. دریا شار است، آه است، ماتم، ناامن، خواب است، آدم، ساعت پس میآید. چرا اقربه هایت دل نوشتن فلسفه باید. احمق شاید کج رو باید، هر دفعه پایت پرده را باید. پارکت نگاه که آدم کیه، ستایش درید خو آدم نیه. پشت دریا کوه است، پشت دریا رود است، پشت دریا بر آدم عاقل بودن زود است. پشت دریا بر آدم جاهل بودن خوب است. پشت دریا کس فرخنده نیست، آدمایی رو میبینی افسرده هست. در بدبختی هم سایه کرده دعا، استاد سری نماز شک به خدا. درست زمانی که اسلام برباد رفت، گفتن زنی فاشه رو باید سنگسار کرد. تو هم سنگسار باید پشت سرت نگاه، چون هیچ وقت یک دست نمیته صدا. پشت دریا وحشت از ترس از مرگ است. بدبخت امید نداره، پشت دریا و شبای سیاه خورشید نداره.